Меня зовут Хусейн Ашуров, я являюсь заместителем главы политического движения «Группа 24». Демократия не только сводится к форме правления. Как говорил Джон Кеннеди, демократия — это власть народа. Власть осуществляется народом и на благо народа. Демократия означает, что не только у вас будет возможность заявить о себе, но у вас будет возможность поступить так, чтобы к вашему голосу прислушивались. И, наконец, позвольте обратиться с призывом к демократическим странам уделить должное внимание данной проблематике, защищать правозащитников и тех, кто стремится к тому, чтобы в стране воцарился подлинный демократический строй. Благодарю вас за внимание. ازبک دارد، روس دارد، قزاق دارد، ترکمن دارد، ملت کمونیست دارد، اسلامی دارد، ملت لایق دارد، سوریتی دارد، همه چیز دارد. هر کسی که مقابل آرمان‌های کسی دیگر برای سد راه شدن اون کاری می‌کند یا نمی‌خواهد این کشور ملت آرمان‌های خود را آزادانه تطبیق کند در حیات، این دشمن این ما برای همون کردیم که همه در خواهش خودشون آزاد باشن، فعالیت‌های خودشون را میکنن. هر کسی که هر حزب سازمان حرکت را که همین مردم انتخاب کنند ما اطاعتگر اون هستیم و همه در فرمانهای خودشون در خواهش خودشون ما آزاد باشیم. یگانه راه نجات، یگانه راهی که بار دیگر جنگ ایجاد نشود همین است. وگرنه مردم ما و چنین احزاب، حرکات، گروه‌ها، منطقه‌ها و این چیزها جدا شده است. دیگر این راهی گریز نیست. آن کس میتواند که این ملت را به هم جمع کند و وحدت ملی به دست بیاورد و آن کس میتواند که این کشور را از این عقب ماندگی و از این مشکلات نجات بدهد که راه را برای آرمان همه ملت باز کند. هر کس که سد راه میشد فکر میکنم و باوری هم دارم که شکست من همچون پرزیدنت سوگندان میکنم که کنستیتوسیا و قانون‌های جمهوری را حمایت می‌نمایم. تأمین حقوق و آزادی‌ها و شرف شهروندان را کفالت می‌دهم. سرزمین، استقلالیت سیاسی و اقتصادی و فرهنگی تاجیکستان را حفظ می‌کنم. به خلق صادقانه به همه ما معلوم است که دموکراسی این قانونی ساخته بشر است و برای ما تاریخ گواهی می‌دهد که بشر با ساختن قانون با عقل ناقص خود موفق برای جاری کردن عدالت نشده است و نخواهد شد. یک مثال عادی، در دموکراسی همه وقت دعوای برابر حقوقی می‌کنند، در حالی که دروغگو با راستگو برابر بودن نمی‌تواند. اما قرآن میگوید شهادت دروغگو قبول کرده نمی‌شود. تنها الله است که از تمام ظرفیت‌های ما آگاهی دارد و می‌داند که چگونه قانون فرستاد که تا روز قیامت جوابگو در بین جامعه باشد. این را بسیار خوب می‌دانید که دموکراسی کفر است. سوال: آیا شما بعد به قدرت آمدن سرقانون خود را قرآن اعلان می‌کنید یا دموکراسی؟ تا ما تصمیم خود را بگیریم که از حامی قرآن حمایت کنیم یا بیزاری از شخصیت‌های دموکرات خواه کنیم.
با احترام سوال از بچه‌های مهاجر. اما ببینید دوستی عزیزم، اینجا گفتید که بسیار خوب میدونید که دموکراسی کفر است. نه، من نمیدونم که دموکراسی کفر است. که دموکراسی کفر است. نه، من نمیدونم که دموکراسی کفر است. دموکراسی کفر است. نه، من نمیدونم که دموکراسی کفر است. و چون حساب هم نمیکنم. چون دموکراسی دین نیست. دموکراسی نمیتواند با خودش کفر باشد. میتواند دموکراسی کفری باشد، میتواند دموکراسی اسلامی باشد. در زندگی کار میبره، ارتش هم همینگونه هست. تو در اون نباید کرد که من میرم 2 سال وقت من بفایده میگذارم. ما 2 سال وقت من میگذارم که ما باید که آماده بشیم برای دفاع کردن وطن خودمون، کشور خودمون در آینده اینا استفاده بره. وقتی که خودت یک جوان 20 ساله میره تا 22 سالگی اونجا از خود میکنی، آب تاب میابی، با یراق اسلحه آشنا میشه، در گرمی و سرما و اینها را میگذاری و شاید در 35 سالگی یا 40 سالگی این برای تو لازم میشه. این معنی نداره که من فقط میرم 2 سال خدمت میکنم. روزا یک چیز جوان مردی را، وطن دوستی را، وطن دفاع کردن را مبارزان برای جامعه هم می‌نویسن. نه واسه از اونی که اون از حرکت 24 است، نهضت اسلام است، حزب سوسیال دموکرات است یا کدام دیگرش. امروز یک کارهایی را انجام میدن برای إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله سبحانه وتعالى در سوره آل عمران آیت 31 میفرماید که قل این کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله و یغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحیم. ای مردم، اگر الله میگه به مردم بگو ای محمد که اگر شما الله را دوست بدارید پیروی از من بکنید، یعنی پیروی از پیامبر بکنید. ای کسانی که الله دوست میدارید پیروی از پیامبر بکنید. در همین حالت الله شما را دوست میدارد و گناههای شما را میبخشد. الله غفور و رحیم است. یعنی همان وقت شما مؤمن هستید، مسلمان هستید، نجات مییابید و همان وقت الله گناههای شما را میبخشد و شما را دوست میدارد که یک شرط را به جا بیاورید. پیروی از رسول الله بکنید. از چی؟ از راه و روش و منهج و هدی رسول الله. اگر نکردید لا اله الا الله گفتی، محمد رسول الله گفتی، اما هدی و منهج رسول الله را به یک طرف گذاشتی، راه و روش دیگر انسان را افضلتر دانستی، خوبتر دانستی، دموکراسی را خوبتر دانستی، علمانی را خوبتر دانستی، قومت را خوب دانستی، راه روش پدر و مادرت را خوب و بهتر دانستی، راه روش حزبت را افضل دانستی. 5 وقت نماز میخوانی اما گفته آچه بابایت بهتر از گفته رسول الله است. نشانداد و همون عرف عادتی گذشته بهتر از آورده رسول الله در نظر است. نماز میخوانی لا اله الا الله میگویی، لشکری طاغوت هستی، امر و فرمان طاغوت بهتر از امر و فرمان رسول الله شد. نشانداد او بهتر از این نشانداد شد. خودت را حزبی میگویی، یک نظام و دستور حزبی بهتر از نظام و دستور رسول الله شد. راه روشی یک حزب را بهتر از راه و روش پیامبر دانستی. خودت را آزادی خواه میخواهی، میگویی، دعوا میکنی همون نظام فرانسوی طاغوتی آزادی مردمی را بهتر از نظام رسول الله، بهتر از آورده رسول الله دانستی. بدان که لا اله الا الله به تو فایده ندارد، اسلامت شکست. 5 وقت نماز میخوانی کافر و مشرک شدی، زیرا که اسلامت شکست. همان وقت تو مسلمان میشوی که از این شکننده اسلام توبه کنی، زیرا که تا روزی که توبه نکردی تو مسلمان نیستی. توبه کن. توبه چه خیر است؟ بگو که یگان راه، یگان روش
یگان برنامه، یگان نظام، یگان دستورالعمل، یگان کنستیتوسیه، یگان آورده یگان کسی از آورده رسول الله، از راه و رویش و منهج رسول الله بهتر نیست. یگانه بهترین دستور، راه، رویش، منهج، هدی این راهی آورده رسول الله است. تو همینه به سخن بگو و به همون عمل بکن. بعضی ها به زبان میگویند و عملا با جانبداری چی هستند؟ طاغوت هستند. به زبان میگویند اما در حزبی طاغوتی هستند. به زبان میگویند در حزبی طاغوتی، لیبرالی، سکولاریستی، دموکراتی هستند. پس اینها عملا باز مخالف زبان برآمده، باز شرک است. کسانی که امروز به همین طاغوت ها پیوست میشوند، پس آفریده همونها بگویم یعنی نقشه های ساخته همونها را افضل دانست. یا کسانی که انتخابات میروند یک انسان انتخاب میکنند، اینها به خاطر چی مشرک شدند؟ به خاطر اینکه همون انسان گفتند که برآورده های همین چی است؟ ساخته های همین، قانون های همین افضل است برای ما این انتخاب میکنیم به جای رسول الله که دین الله آورد. برای همین مشرک شد. مشرک رفته ها، بیا انتخاب رفته ها کی را انتخاب کردند؟ یک انسان را. برای چی؟ برای که قانون برآورد. برای چی؟ برای که ما پیش رویم. پس مگر آورده رسول الله برای شما مسلمان ها کم بود؟ منهج و راه و رویش و هدی رسول الله مگر کم است که یک انسان دیگر را انتخاب میکنه؟ همین است کفرین. پس اگر شما الله را دوست می‌دارید، زیرا که امروز همه این مشرکینه که مخالفت با راه و روش پیامبر دارند، صوفی ها، رافضه ها، اشعری ها، ماتریدی ها، حزبی ها، آذری ها، طاغوت ها، اینها که آشکار و واضح به همین شکننده چهارم واقع شده، مخالفت به اعتقاد رسول الله، به آورده حکم رسول الله، به منهج رسول الله، به گفتار و رفتار و حکمی در حدود جنایات رسول الله، به نظر اعتقاد رسول الله، آورده رسول الله در باب اقتصاد، در باب معارف، به همه اینها این جماعت ها مخالفت دارند. اینها دعوا میکنند، این قبوری ها دعوا میکنند که ما الله دوست میداریم. ما میگوییم که در سوره آل عمران آیت 31 آمده است که تا زمانی که پیروی از هدی و منهج رسول الله نکنید، الله شما را دوست نمیدارد. فقط دوست داشتن الله کافی نیست، شما باید یک حالت بکنید که الله شما را دوست بدارد. یهود و نصارا هم میگویند که ما الله دوست میداریم. به خاطر همین عیسی نصرانی ها پسری الله گفتند، عزیر یهودی ها پسری الله گفتند. میگن که ما الله دوست میداریم، ما الله دوست میداریم. دعوا کنید که الله شما دوست میدارید، این به شما فایده نمیدهد. شما اگر در حقیقت الله دوست بدارید، پیروی کنید، متابعت بکنید به محمد رسول الله، چگونه به آورده او تسلیم شوید، به راه و روش و هدی همین بروید. اعتقاد شما مثل اعتقاد رسول الله باشد. نماز شما، عبادت شما، جزایی که به جنایتکاران میده چگونه که رسول الله به جنایتکاران جزا میدادند، به زناکار دره، به دزد دستبری و رجم و غیره جنایت هایی که بود، جزاهایی که بود و معامله هایی که رسول الله صلی الله علیه وسلم با دیگر از مشرکین قبوری ها کردند. اگر شما خود مسلمان بگویید پیروی از رسول الله بکنید، در همین حالت الله شما را دوست می‌دارد. در غیر این حالت شما کافر و مشرکید، الله شما را دوست نمی‌دارد، اگرچه شما الله را دوست بدارید. خالد في البر كان ليث حق في البحار كان حوتا بربروسا